خانم دکتر، هستین. خوب هستین؟ شما خسته نباشین. سلامت باشین همچنین. خدا قوت. مرسی، ممنون از لطفتون. خوب هستین شما؟ چه خبر؟ والا خبر که اصلا خانم دکتر، خستگی دیشب چون کلاسای فدراسیون هم از شنبه شروع شده، بعد ورزش های بارداریه، هم بادی بالانس، هم پیلاتس، هم یوگا. اینا قسمت های بارداریش حالا با اساتید مختلف. خود رئیس فدراسیون بانوان هست خانم دکتر بردبار. بعد خانم دکتر اصلا دیگه اسمم از ذهنم پریده، دیگه خستم. ماما حسن اینا خان بردبار، بله خان بردبار ماما هستن که از فرانسه، حالا خودشون گفتن تو فرانسه مثل که تحصیلاتشون رو زندگی میکردن، البته شدن رئیس فدراسیون بانوان و خودشون هم یعنی این فدراسیون رو چیز کردن، تأسیس کردن دهه 60. بعد چیزی که هستش، الان مثلا دیشب من ساعت دیگه تا رسیدم خونه ساعت 7 بود، خوابیدم تا یک و نیم شب بلند شدم تا همین الان من بیدارم. بعدش نشستم دیگه کلاس زایمان فیزیولوژیکو که باهاتون داشتم شروع کردم، که میخوام یعنی پاورپوینتش رو درست کنم واسه هم بحث اوپی و اینا، که چون از شنبه که رفتم، یه شنبه خیلی ایرانمال گذاشتن، ایرانمال غرب سمت دریچه چیتگره، بعد ما کجاییم؟ ما شرق تهرانیم. بعد مثلا من میخواستم برسم خیلی دیر میشد، دیگه هم فقط شنبه که رفتم، دیگه از یک شنبه بعد جمع کردم اومدم خونه مامانم، چون بچه کوچیکم دارم، دیگه اصلا نمیتونستم هیچ جوره چیزش کنم، مدیریت کنم. یالا اومدم خونه مامانم، گفتم حالا تا اینجا هستم، حالا پاورپوینت هایی هم که مونده رو درست بکنم. به خاطر همین دیگه از یک و نیم دو بود حدودا، دیگه مثلا چیز کردم، شروع کردم حالا کلاس چیه اوپی اوپیو چیز کردم که پاورپوینتشو مثلا تقریبا دیگه داره آماده میشه. یه بعدش هم دیگه ساعت 8 اینا بودش رفتم، برای 7:30 بودش رفتم، حرکت کردم و خونه، رفتم بیرون تا نیم ساعت پیش که دوباره برگشتم خونه. خسته نباشی. خب خیلی هم عالی، ممنون. فعال و بسیار، خیلی اکتیو، خیلی هم عالی. تا جوونین باید فعالیت کنید دیگه، از این فرصت همیشه باید سریع استفاده کرد چون ممکنه همیشه نباشه. باری کلا به شما، دقیقا آفرین نهارا فقط اینه. عزیزم عزیزم. خیلی عالی، نه نگران نباش، ماشاءالله جوونین، انرژی دارین و باید از این فرصت رو استفاده کنین. خیلی هم عالی، باری کلا به شما. خب امروز ما پس با هم بحث ادامه بحث دیریش رو داریم که مدرس آقای دکتر اتون دسوزا هستن. آقای دکتر بریچ رو، زایمان بریچ رو بر اساس اویدنس بیس پرکتیس ها براتون میگن و من هم همزمان براتون ترجمه میکنم چون کاملا به انگلیسی هست و همچنین تو این بحث در تو با اینکه چجوری میتونید ای سی وی رو انجام بدید صحبت میکنیم. خود چرخش جنین بریچ یا ای سی وی تکنیکی هست که البته متخصصین انجام میدن، ولی خب چون توی ایران و بسیاری از کشورهای آسیایی خیلی انجام نمیشه، این کلاس میتونه خیلی مفید باشه و شما خیلی نکاتی رو از ایشون یاد میگیرین که توی چرخش هم حتی خیلی بتونین با جسارت انجام بدین. و یه فیلم هم از کار ایشون رو در آخر براتون میذاریم که دقیقا ببینین به چه صورت هستش. خب من پس شروع میکنم و ما همزمان با هم فیلم رو میبینیم، هم من هم سعی میکنم همزمان خلاصه رو از روی فیلم براتون بگم که راحت تر بتونین پیک آپ کنین مطالب رو. بزنین من او این استاپش کنم. بله درست. We're just trying to focus in this training. من اینو فکر میکنم باید یا صدا رو قطع کنم. ببین حالا با هم یه ترای میکنیم چون من میخوام بختم خیلی تنظیم بشه، میخوام که صدا هم همزمان خودم ترجمه کنم که نخواهیم وایسیم اول آقای دکتر صحبت کنم بعد ترجمه. حالا ببینیم چطور میشه، با هم میریم جلو ببینیم چطور میشه. Because we were explaining to you before how to do these procedures. We talked about the risk factors, about indication and prediction tools. ما در تو با این که چجوری تشخیص بدیم ECV لازم هست، risk factor ها، علائم خطر، روش های ابزار های تشخیصی با هم صحبت کردیم
و الان میخوایم به شما فیلم عملیش رو نشون بدیم. Just please look at this video. It is a practical video. It's hands-on training that we want to show you how we do this procedure in our hospitals as a and with our trainees. So I want to share man baton you know struck me that I'm in video. I will try to share this video with you. Please. Okay. So yes. So I will share this video with you, and please look at video completely. Okay. Mohabbat befar. Now I'm sharing. Okay. Please completely focus in the video. Thank you. همطور که تمام هستم چهار انگوش باید کاملا عمیق بشه. As I told you, your fingers should be completely deeply attached to the baby. You would find the baby's bottom. قسمت باطن baby رو با دست پیدا میکنی. And you will check the baby presentation through ultrasound. همچنین که ملاحظه می‌کنید مدام این کنترل با سونوگرافی انجام میشه. So as you check, now you see here, we are trying to focus our ECV on baby's head and bottom. همچنین که خدمت رو عرض کردیم، این رو در ECV کاملا نگاه میکنیم، باطن بچه رو پیدا میکنیم. Then it is our fingers art. در کلاس وبینار صحبت کردیم در این باره که چجوری باید از هنر انگشتانی یک جراح، زبان یک جراح و پزشک زنان استفاده کنیم. You will see that how you connect to the baby with your hand. ارتباطی که با بچه دارین ایجاد میکنیم این خیلی خیلی مهم هستش. البته من سعی میکنم دوباره یه سری براتون ریویو کنم مطالب. I'm trying again to review some of the points from the webinar. We were talking about indication and contraindication. Just I want to tell you how to go forward, reach to this part. ملاحظه میکنم که کاملا به تمام اندام های جنین باید دست رسی تجربه کنیم. And again you go to ultrasound.
همونطور که ملاحظه میکنید جنین داره کاملا داره میچرخه به سمت ترانسفر میشه. As you see, our baby is turning to transfer. We explained to you first, it is as a bridge presentation. So slowly, slowly, we are trying to manipulate baby and turn it to transfer, then goes to cephalic. So ECV is a performed strategically placing the hands on the gravid abdomen and applying pressure to encourage the fetus to move into the vertex position. پس یادمون یادآوری کنیم که ECV گفتیم که کلن به این صورت بودش کنیم و این دست رو در قسمت گراوید ابدومن و شکم میذاشتیم پایین شکم و آروم یک فشاری رو برای اینکه بچه رو بتونیم به سمت ورتکس بدیم ایجاد میکنیم. این تکنیک هستش. معمولا برای بچه هایی که بریش هستن ترانسورس هستن یا آبدیک پوزیشن استفاده میشه. This can be attended for fetuses in the bridge transfers or oblique position and has the potential to decrease cesarean delivery. و خیلی مؤثر هست برای کاهش زایمان سزارین چون تکنیک بسیار مؤثری هستش. As you know, how long ECV takes time? معمولا میپرسن که خب مادرها و مراجعین شما در جلسه مشاوره که چقدر طول میکشه ECV. ECV is done in the hospital and staff will let you know when the where it will be done. First of all, maybe it takes a few minutes, but the entire pre and post assessment procedure takes about 1 to 3 hours. به مراجعینمون میگیم که خود ECV معمولا ممکنه که کلاً خود این ملاحظه کرده چند دقیقه طول بکشه. الان تو ایتون فقط 5 دقیقه بود، اما پروسه قبل از اسسمنت و بعد از اسسمنت تقریبا 1 تا 3 ساعت طول میکشه. لذا باید مادر تا 3 ساعت باید در بستری باشه و تحت نظر باشه. خب دوستان، این فیلم رو ملاحظه کردیم و پایانش هم دیدیم و امیدوارم که از این مرحله ECV و وبینار بین‌المللی چرخش جنین ECV لذت برده باشین. Thank you so much for attending this webinar with us. We are trying to have another training program with you regarding clinical and hands-on water birth training. Please join us. صدا نداشتم اولش بدم. آها، فیلمو صدا نداشتی؟ فیلمی که گذاشتی؟ نه، شما رو بعدش ندیدم. خب اینو ECV رو براتون گذاشتم که ببینین که به چه صورت هستش. و حالا این مبحثی که ما در ECV آقای دکتر درس دادن کار عملی خودشون بود، ولی حالا ما توی اون وبینار چرخش سر جنین خیلی کامل با اویدنس بیس پرکتیس اول صحبت کردن آقای دکتر و بعد رفتیم در انتها ECV هم آموزش دادیم. حالا متوجه به این که فکر میکنم وبینار خیلی طولانی میشه، من حالا سعی میکنم یه خلاصه ای رو از وبینار براتون به فارسی بگم چون انگلیسیه، با هم براتون شیر میکنم و با هم به یه جمع‌بندی میرسیم که این فیلم بیشتر براتون جا بیفته. چون میدونم ECV خیلی مبحث جدیدیه برای همکاران و خیلی از عزیزان هنوز باور نمی‌کنن که میتونه اتفاق بیفته. About it. I don't want to learn it. I will never do that. This is an astonishing phrase. This is an astonishing version. It's a cephalic presentation. This is a way we can do to facilitate the whole process. But what I've heard from this young daughter, she said, I've never heard about ECV. I don't want to know
about it. I don't want to learn it. I will never do that. یک باوری هستش که در بین پزشکان هستش و آقای دکتر دارم میگم که ایشون اینو بارها از همکاران خودشون شنیدن، همکاران متخصصین زنان، که من هرگز درباره ECV یا چرخش خارجی جنین نشنیدم، نمیخوام بدونم، نمیخوام بیاد بگیرم و هرگز هم انجام نخواهم داد. یه چیزی هستش که با توجه به اینکه خب ما هم در جامعه پزشکی در کشور خودمون هم اینو بیشتر پزشکان خواهند گفت، خواستیم که آقای دکتر دارم بهش اشاره میکنم و میگن با، یعنی در منطقه اونها، در ریژن اونها هم همین مسئله هست. پس فکر نکنید که اگر که پزشکان ما همکاری نمیکنن فقط در ایران هست، در همه کشورها پزشکان ممانعت میکنن و پرهیز میکنن از ECV. This is an astonishing phrase, and the group 6 and group 7 are bridge births. And we can see here in our hostel, we have around 10,000 childbirths per year. آماری هستش که آقای دکتر از بیمارستان خودشون جمع‌آوری کردن و ملاحظه می‌فرمایید که گروه بندی کردن و در هر کدوم از این گروه‌ها که اینجا ملاحظه می‌کنین، گروه 1 تا گروه 10، اینها دسته بندی شده. در گروه 1 خانم‌های شکم اولی هستن که بچه سفالیک دارن و در 37 هفته حاملگی هستن و اینها توی حاملگی اسپانتانوس خود به خود رفتن. گروه 2 خانم‌های شکم اولی هستن که اونها هم بچه سفالیک دارن، بیشتر از 37 هفته هستن و اینها هم توی لیبر هستن ولی لیبرشون ایندیوس شده و در نتیجه اینها با سزارین زایمان کردن که اینجا به این صورت اومده. شماره 3 هم خانم های چند شکم و مولتیپاری هستن که اینها هم قبلا سزارین داشتن و یه دونه بچه حاملگی سفالیک داشتن، بیشتر از 37 هفته. گروه 4 خانم هایی هستن که مولتیپار هستن و سابقه سزارین اسکار قبلی داشتن، بچهشون سفالیکه و بیشتر از 37 هفته هستن و اینها دوباره لیبرشون هم ایندیوز شده و سزارین شدن. شماره پنج هم خانم های شکم چندم هستن که اینها هم یه دونه پارگی سزارین داشتن روی شکمشون، بچهشون سفالیک هست و بیشتر از 37 هفته هستن. در گروه 6 همه خانم های شکم اولی هستن که بچه بریچ دارن. چون گروه 7 خانم های شکم چندم هستن که بچه بریچ دارن و اینها هم قبلا سزارین قبلی بودن. و در گروه 8 خانم هایی هستن که شکم چندم و مولتیپار هستن و اینها خانم هایی هستن که قبلا سزارین شدن. شماره 9 هم گروه 9 هم خانم هایی هستن که حاملگی تک قلو دارن، منتها بچهشون ترانسفرس هست همطور که ملاحظه میکنین و سابقه سزارین قبلی هستن. و شماره آخر و شماره 10 هم خانم هایی هستن که ملاحظه می فرمایید که این خانم ها هم خانم هایی هستن که سابقه بریچ دارن. حالا در این بررسی که انجام دادن گفتن که ما تو بیمارستانمون حدود 10,000 تا زایمان داریم، یعنی توی بیمارستانی که آقای دکتر کار میکنن و هد این مترنتی هاسپیتال برزیل هستن 10,000 تا زایمان دارن. از توی 10,000 تا شما ملاحظه میکنین که تعداد سزارین ها به چه صورت هست. حالا اینجا عکس بچه ها هست سفالیک و اینجا هم که ملاحظه کردین یه دو قلو هست، یکیش بریچه یکیش سفالیک، این ترانسفرش هست و این هم بریچ هستش. و شماره 6 هم ملاحظه میکنین این وقت گروه بریچ هاست، این هم گروه سفالیک ها هستش. و ایشون دارن میگن که بر اساس بررسی هایی که انجام دادیم که اینها همشون سزارینی ها هستن، اومدن بررسی کردن، گفتن که خب سایز بچه رو بررسی کردن، بعد گفتن سزارین هایی که در هر گروه بوده چقدر بوده، چند درصد بوده، و بچه بررسی میکنن که در بچه های بریچ که شماره 10 بود 35 درصد اینها سزارین شدن و همچنین در بچه ترانسفرس هم همطور که ملاحظه میکنید یا شماره 9 حدود 100 درصد همگی رو سزارین کردن
در مقایسه با بچه دو قلویی که یکیش هم بیریش بوده که شماره 8 هست 54% سزارین شدن. پس ببینید اینو میخوان به شما بگن. بگن که با وجود اینکه پزشکان اصلا اعتقاد ندارن زایمان بیریش، ولی ما مادرهایی رو داشتیم که با پاملگی بیریش بودن و سزارینشون رسوندیم به 35% سزارین. و این مسئله هستش که ما باید روش دقت کنیم و بدونیم که هنوز میتونیم با چرخش سر جنین احتمال سزارین رو پایین بیاریم. More than 300 breech births in our hospital. But around 300 زایمان بریش در بیمارستانشون داشتن. 80% of them were C-section. 80%شون سزارین شدن. Because women don't want it to have a vaginal childbirth. چون خود مادرها نمیخواستن که زایمان واژینالی داشته باشن. بله، و بچه‌شون بریش بوده، خود مادرها نمیخواستن سزارین. That means that we have only 20% of vaginal childbirths in our home. در بیمارستانشون پس 20% زایمان طبیعی واژینال داشتن برای مادرهایی که بریش داشتن. And this is the rule here in Brazil. و این الان قانونه در برزیل. But in Brazil, as a general, only 10% of breech babies will be delivered vaginally. And this is the rule too, all over the world. If you see United States statistics, we will see that less than 10% of babies will be delivered through a vaginal. میگن خب بالاخره این یه قانون شده توی برزیل. حتی در آمریکا در این الان ملاحظه می‌کنن که کمتر از 10% کسی که زایمان حاملگی بریش داره بر زایمان طبیعی اقدام می‌کنه. And I think I don't know how our Indian and Middle East statistics. آقای دکتر میگم ولی من نمی‌دونم که در هندوستان یا در میدل ایست یا آسیا و خاورمیانه چقدر بریچ‌ها زایمان طبیعی میتونن داشته باشن. Statistics or in New Zealand or in other countries. But I suppose they are the same because all over the world people fear breech births. میگم ولی من فکر میکنم که باید در کشورهایی مثل کشورهای خلیج فارس و آسیا هم همینطور باشه، چون تمام دنیا از زایمان بریچ میترسن. And this is not a new thing. If we track the literature back to the 20th century, we can see here that in 1950 people already feared childbirth. من میگم این خیلی چیز جدیدی نیست. حتی شما در میبینید در قرن گذشته هم در سال 1950 اکثر مردم از زایمان طبیعی برای بریچ میترسیدن. This is a paper published in 1959. این پیپر و مقاله ای هست که در سال 1950 پابلش شده. And you can see here the title of this paper. و دقیقاً تایتل این پیپر و این مقاله ملاحظه می‌کنید چی نوشته شده. Reduction in perinatal mortality and morbidity in breech delivery through routine use of C-section. This was published in 1959. نوشته شده که کاهش زایمان طبیعی در بریچ‌ها به همه از طریق سزارین سکشن هستش. And in that time, I think there should be some reason to fear breech delivery. در اون زمان احتمالاً دلیلی بوده و ترسی بوده از انجام زایمان بریچ. We can see here that in babies that weighed more than 2,500 grams, we had a 2% mortality. یه و شاید دلیلش به این خاطر بوده، بچه‌هایی که بالای 2.5 کیلو بودن مورتالیتی ریت 2% داشته و شاید به همین دلیل ترس رو ایجاد کرده بوده. In breech birth, and this means that usually they were term babies, and if we look these statistics, we will see that in 100 babies, 2 should die in a breech delivery. و دلیلش هم این بوده که اینجور که بررسی میکنی چون 2% از هر 100 تا زایمان 2 تا بچه بریش از بین میرفتن. And because of that, people feared childbirth
And they stated that breech is not a normal presentation. و به خاطر همین هم بودی که مردم میترسیدن و اسم پوزیشن بریچ رو میگفتم یک پوزیشن نرمال نیستش. This is an abnormal presentation. و اونو یک پرزنتیشن ابنرمال غیر عادی تلقی میکردن. This is a pathology. به نوعی اینو پاتولوژی و بیمارگونه میدونستن. And this is why people call this kind of presentation as an anomalous presentation. و به خاطر همین این پرزنتیشن رو بیشتر افراد میگن یه آناموس. Alone anomalous means abnormal, means disease, means pathology. آنومالوس یعنی این که ابنرمال، یعنی پاتولوژیک. And why they stated breech burst as a pathology? میگن چرا اصلا کلمه بریچ رو به عنوان یک پاتولوژی به کار می‌بردن؟ اینجا علتش. This author said because of the five special problems in اینجا نویسنده میگه به خاطر اینکه سه تا اسپشیال پرابلم بزرگ داشته. اجازه بدید من اینو شیلش رو بدون صدا کنم همزمان ترجمه کنم چون یک ساعت و نیمه و من میخوام شما سریع اینا رو ریویو کنی. حتی فیلمش توی کلاس ها هستش. ولی من اینو سریع با اجازهتون همزمان میگم که زود بریم جلو. Inherent in breech presentation. خاطر اینکه گفتن که 5 تا عامل هستش در این مورد پرزنتیشن. یکی به خاطر در حد مورتالیتی و مورگالیتی بالا هست که همراه با این زایمان واژینال اون هست و اینو غیر امکان نمیداد که بشه حتی پیش بینی کرد و بچه از بین میره یه آسیب میده در زایمان طبیعی و در نتیجه و 5 weeks gestation enters labor with a living baby in breech presentation و اونهایی که بیش از 35 هفته بودن می اومدن برای زایمان معمولا اینها چون بالای 35 هفته بوده بچه برای سزارین اقدام میکردن. Then this was already stated more than 60 years ago و این تقریبا برای 60 سال پیش هستش که این گفته ها اتفاق This is not a new و این جدید نیست و این مدل فکر خیلی جدید نیست. Breech delivers were seen as a dangerous birth. برای همین هم زایمان بریش یکی از زایمان‌های خطرناک حساب می‌شد و در سال 1950 در آمریکا اونها اندازه‌گیری کردن که گفتن باید بیشتر از 10,000 بچه هر سال از بین میره به خاطر زایمان بریچ و این خب خیلی نگران کننده هست. بعد بدونیم که خب واقعا ما باید چی کار باید انجام بدیم. در نتیجه اولین چیزی که بود این بودش که تصمیم گرفتن که در رابطه با این بررسی بکنن و ببینن چرا این اتفاق میفته. اولا که میگفتن باید به مادر توضیح بدن. قبلا به مادر اطلاع نمیدادن که این ممکنه علت ترس در مادر ایجاد بشه برای این به مادر نمیگفتن. برای همین گفتن که پس ما باید اطلاعات رو به مادر بدیم که مادری که میخواد وارد لیبر بشه بدونه که خودش تصمیم بگیره. بعضی وقتا ممکن بود مادر مثلا نگران بشه برای مرگ بچه و برای همین هم گفتم که اگر نگیم ممکنه مادر نگرانیش کم بشه. Were delivered in that time in the 50s. اما چیزی خیلی مهمی هست میخواستیم ببینیم که واقعا در سال 1950 چجوری بچه های بریچ به دنیا می اومدن که این مورتالیتی بالا بوده و مدل زایمان رو بررسی کردن. فهمیدن که خیلی از خانم ها یک مدل از دارویی دریافت می کردن که یه اوپیود بوده و این اسمش اسکوپولامین بوده که برای آرام بخش کردن مادر استفاده می شده که مادرها تو اون لحظه خواب‌آلود بوده بیدار نبوده
و در زمان زایمان خیلی ریلکس می شده و دمت در زمان زایمان بچه بیدار نبوده و شاید به خاطر همون بوده که این باعث می شده که کمک می کرد که اینا بتونن یه سری مانورها رو انجام بدن که بتونن پای بچه رو بیارن بیرون و مادر با این دارو کاملا خوابالود می شده و این یه دونه پرکتیس و تبابت خیلی شایعی اون زمان بوده. و خب می کنیم یه مورد دیگه هم حتی به این اضافه بکنیم و اینکه ما هنوز البته نمیدونیم چه کار دیگه انجام می شده، چه تکنولوژی انجام می شده، اما اون چیزی که ما میدونیم این هستش بدونیم که مدل زایمانی که انجام می شده اون حرکاتی که روی انسان انجام می ده و بچه رو پاشو می کشیدن ممکنه اینها خودش به خاطر اون فشاری که به بچه می آورده می تونست آسیب بزنه و در اون زمان سونوگرافی هم در دسترس نبوده، به خاطر همین نمیتونستن پرزنتیشن بچه رو پیدا کنن و به خاطر همین وقتی که مادر میرفته برای زایمان اطلاعی از وضعیت بچه نداشته، پزشک هم نداشته، در نتیجه مجبور میشدن که برسن به این نوع زایمان و این نتایج رو ببینن. حالا اینجا داره عکساشو نشون میده که حالا شما آیا واقعا از این مدل روش های تکنیک کاهش درد میدونین چی هست یا نه. یکی که نام تویلایت اسلیپ اینجا میبینید که به این شکل در سال قرن بیستم انجام میشده، همیشه که اینجا ملاحظه میکنین یه مدلی از مورفین و اسکوپولامین میدادن به مادر و مادر رو میذاشتن توی یه مدل از حالت غیر هوشیاری با این دارو که مادر احساس درد نکنه و این رو فراموش بکنه. در نتیجه مادر رو با این حالت که ملاحظه میکنی به این شکل قرار میدادن و این خواب آرامی که از طریق این دارو به مادر میدادن در قرن بیستم مادر رو تا دهه 70 هم ادامه داشت، مادر رو کاملا آنستزایت می‌کردن، خوابالود می‌شد و بچه رو با فشار می‌کشیدن بیرون. حالا چه زایمان طبیعی استفالی بود چه بریج، به این بچه رو می‌آوردن بیرون و در نتیجه موجود به همین خاطر بوده که این ریزالت‌ها و نتایج مورتالیتی ایجاد می‌شده. در این فیگور که می‌بینید، در این نمودار که می‌بینید برای زایمان بریش داره نشون داده می‌شه به چه صورتی در سال 1993 ملاحظه می‌کنین که ریت زایمان طبیعی چقدر بوده که خیلی اینجا پایین میاد. یه دفعه در سال 1993 درصد در دابلین این پایین میاد و در کشورهای دیگه هم به همین شکل بوده، حتی آمریکا به این شکل بوده، حتی برزیل رو. و در نتیجه میبینیم که خیلی از کشورها به این شکل بودن تمایل داشتن که برن برای انجام زایمان بریج رو انجام بدن و خب این روش ها استفاده میشد. Least traveling, more and more birth attendants became skilled and inexperienced at breech delivery. در اینجا هم که ملاحظه میکنیم پزشکان تمایل پیدا میکنن که خب کم کم زایمان بریج هم انجام بدن و زایمان با شناد بریج میشده تقریبا میشد گفتش که یک اسکیل بوده و در نتیجه روش غیر تجربی خوب داشتن برای هر روش خوبی بر زایمان بریج استفاده نمیکردن. در نتیجه نتایج به ما این توصیه رو میکنه که زایمان بریج در آینده باید کاهش پیدا کنه، چون اینها نیاز به بیشتری متخصصین خیلی اسکیل داره که بتونن این زایمان رو با امنیت انجام بدن. در این مورد اینجا که ملاحظه می‌فرمایید در واقع یه پروتکل هستش که این هایپر اکستنشن سر بچه رو ملاحظه می‌کنید که در بریج انجام شده که اینجا هم که ملاحظه می‌کنید در این نمودار نشون داده میشه که اگر که سر بچه در هنگام زایمان بریج هایپر اکستند بشه، خیلی به سمت پشت اکستند بشه، چند تا مورد رو شما در اینجا پیش بینی می‌کنید و هر کدوم از اینها ریسک رو بالا می‌بره.
بره و ما بر اساس این نمودار بررسی می‌کنیم که کجا می‌تونیم این ادامه بدیم مانورو و چه زمانی بعد برای سزارین اقدام بکنیم. من سعی می‌کنم یه خورده خلاصه بکنم که سریع به مطالب کلی برسیم. همطور که ملاحظیم که این واقعیتی هستش که در واقعیت اتفاق میافته. اما این چیزی که خیلی مهم هست این هستش که ما باید یک مشاوره در زایمان بیریچ برای مادر حتما از قبلش انجام بدیم. یعنی یک کانسلینگ باید برای مادرها داشته باشیم که هم ریسک موارد مختلف به مادر بگیم، همین که خودش تصمیم بکنه. و اینجا موارد هایی که ملاحظه می کنیم بر اساس گایدلاین های مختلف هستش که ما به مادران می تونیم بگیم که می تونه زایمان بریج رو بکنه و ما می تونیم براش ECD هم بکنیم. در این جدیدترین ملاحظه می کنیم، در جدیدترین مطالعاتی که الان انجام شده در CMGOF 2020 و همچنین در آخرین موارد هایی که اومده گفته شده که به مادر اول در با ECD میگیم، اگر ECD رو نخواست اون وقت پیشنهاد برای سزارین کنیم. پس ما باید حتما به مادران بگیم که هنوز شانس زایمان بریج هست اگر بتونن ECV یا چرخش خارجی معنوی رو انجام بدن. اینجا مطالعاتی هست و مقالاتی هست که تمام اینها رو تایید کرده و این هم یک مقاله‌ای هستش که بریج ویداوت بوردر، گروه بریج ویداوت بوردر خیلی خوب کار میکنن برای زایمان بریج. این گروه نوشتن و بسیار موفق هستن که زایمان‌های بریج رو دارن در دنیا انجام میدن. همونطور که ملاحظه میکنین حتی مورتالیتی ریتشون داریم ملاحظه میکنین بر اساس این در هر کشوری که بررسی کردن میزانش با اگر با آگاهی مادر یا توسط متخصص خوب باشه پایین میاد. و اینجا هم علامات قانونی بررسی میشه که چقدر الکتیو سزارین بالا هستش و ما میتونیم با ECV میزانش رو کاهش بدیم. ولی من خیلی اینا رو سریع میرم جلو که شما چون فیلم توی گروه داریم. من به یکی از این ماماهای محلی قدیمی من مادر هستم یعنی جوی قابل ها مادر هفتم تعریف میکردن که چندین سال پیش که مثلا خیلی هم بچه بودن و اینا این قابله مثلا همین زایمان بریج و منظورش بود، گفتش که یکی بوده اینجوری پاش اومده بیرون یعنی بچهه، بعد این مامایه چند تا یخ ها گرفته دستش گوشه کف پای بچه، اون یه دونه پا که زده بوده این فضولی بوده دیگه، اون یه دونه پا رو بچه جمع کرده برده داخل به خاطر اون سرما، بعد به مثلا زاو گفته تا میتونی مثلا نماز بخون تا لحظه زایمانه نماز بخون ولی سجده ها تو طولانی برو مثلا. حالا یعنی یه چیزی بوده که مثلا نه چیز بوده چیه دیگه همون مانو بوده صرف انجام بله. بله دقیقه هم مانو بله دقیقا که هم برای اوپی میدیم هم برای بریچ میدیم. بله. مثلا قدیم هم دولا آن ماماهای سال قابله ها یعنی مثلا اینجوری مثلا چیز کرده بودن که بله. اون حرکتش که یخ گذاشته بود کف پای بچه خیلی بال بود که مثلا اون یه بله. دونه پاشو جمع کنه از سرما داخل این دوباره مثلا رفته سجده و چرخیده. درسته. بله ببینید همون ماماهای قدیمی الان هم به نام تراور برای به عنوان ماماهای اکسپریانس هنوز همونجور کار میکنن، ولی خب ما از اونجایی که مجبوریم خیلی به صورت پروتکلی بریم جلو به عنوان ماماهای لایسنس و آکادمیک، ما نمیتونیم مثل اونها تو بیمارستانمون این کارهای ریسکی رو بکنیم. ما مجبوریم این پروتکل ها رو بدونیم، این اوییدنس بیس ها رو بدونیم که بتونیم با گروه متخصصین کار کنیم. یعنی متخصصین زنان مجبورن بر اساس این پروتکل ها برن جلو و ما هم باید همزمان هم پروتکل ها رو بدونیم، چون به هر صورت مسئولیت پای اون متخصص زنان هستش. اگر مورتالیتی ریتی بشه مسئول اون هست، ولی خب قدیم ها توی زایمان های در منزل بوده و همه مسئولیت پای اون ماما بوده و خود خانواده هم میپذیرفتن اگرم مرگ جنینی اتفاق بیفته. ما برای این باید خیلی احتیاط بکنیم. ما میتونیم مثل کلاس قبل گفتم میتونیم از همه روش های مکسیدویشن همه اینا رو تیم استفاده کنیم، اما در موقع زایمان نمیتونیم با توی بیمارستان تصمیم بگیریم که زایمان بریج رو انجام بدیم. حالا توی این ورکشاپ ما خیلی البته مفصله داریم همین رو میگیم، میگیم میتونیم همون تکنیک ها رو استفاده کنیم، هم پزشکانمون بیان یاد بگیرن ECV رو مثل دکتر اتسون انجام بدن که این بچه بریج بچرخه، اما در هر صورت حق هر مادری هست حتی زایمان بریج رو هم انجام بدیم، ولی ما نمیتونیم بر اساس پزشک قانونی این کار رو انجام بدیم.
ببینید الان این گایدلاین ها، اکثر گایدلاین ها گفتن که باید یه سری فاکتورهای امنیت امن اسنشیال در زایمان های واژینال بریچ بچه داشته باشیم، که اینها گایدلاین های جهانی هستن که در اینجا اومده و ترایال یا تلاش برای بریچ ترمز و بچه ترمز باید توسط هد دیپارتمنت، یعنی پزشک در سردسته بیمارستان اتفاق بیفته. یعنی ما حتما اون متخصص این کار رو انجام بده. بله. و اینکه یه سری مهارت ها هستش که باید انجام بشه. مثلا یه سری از این مهارت ها یه سری مهارت های اسسمنت یا بررسی هستش که اون کسی که میخواد زایمان بریچ کیر رو انجام بده باید این اسسمنت ها رو انجام بده، حالا از لحاظ لیبر بریش، از لحاظ نحوه فتال ولبین یا قلب بچه، مادر اینفنت یونیت رو داشته باشه، همچنین اون مکانیزم های آپتیمال رو، بعد کلینیکال اسسمنت ها رو انجام بده، معاینات شکمی، علامت قسمت های مختلف جنین رو پیدا بکنه و اینکه قسمت های مختلف لگن رو بررسی کنه، و یکی هم استفاده از تکنولوژی هست. اینجا ملاحظه میکنید باید از سی تی جی مانیتورینگ در مرحله دوم لیبر استفاده بشه، بعد از سونوگرافی استفاده بشه و همچنین باید از یه سری مانورها استفاده بشه. مثل چی؟ مثل آپرایت بریج برد که اینها کمک میکنه، مثل همین مانوری که شما میفهمید، یکیش همون روتیشنال مانور هست برای دست بچه که اینها مانورهای بریج هستش، یکیش این هستش که بیایم از موینگ اینفانت بادی استفاده کنیم، یعنی اون قسمت های حرکت بچه رو نسبت به بدن مادر و اون کرو قسمت ساکروم مادر رو، پشت ساکروم مادر رو پیدا کنیم و این حرکت چرخش رو انجام بدیم. تکنیک دیگه که میتونیم مانور دیگه استفاده کنیم سویپینگ داون دی آرمز هست، یعنی دست رو سویپینگ داون بکشیم پایین. تکنیک های دیگه هم که هستش سوپراپوبیک پرشر هست، فشار سوپراپوبیک هستش. البته میگم همه اینا باید توسط متخصص انجام شه، بیمارستان ها ما به عنوان ماما اجازه نداریم، شاید حالا مامان قدیمی انجام میدادن تو مطب. مثلا مدل های دیگه، یه سری دیگه از مانوال فلکسینگ هد هستش، ساب کلاویکولار پرشر هستش، پرشر در ساب کلاویکولار هستش و یه سری دیگه مهارت های کور و مرکزی اضافی هستش. مثلا اولا اینکه میتونیم از متخصص کمک بگیریم که بیاد همزمان یه متخصص دیگه کنار قرار بگیره، اینکه باید مریض رو آگاه بکنیم، باید حتما از تیم متخصص و مطمئن استفاده کنیم، باید کامیونیکیشنمون و برقراری ارتباطمون با خانواده کاملا افکتیو و مؤثر باشه و مادر باید ویلینگنس باشه، باید واقعا بخواد که لیبر رو در زایمان بریش انجام بده، باید یک محیط بدون استرس و آرام باشه و اینکه تیم ورک ما باید اینترپروفشنال باشن و همچنین باید بتونیم اعتماد رو در مادر ایجاد بکنیم. ببینید قدیما توی منزل که میرفتن مادر کاملا اطمینان داشت به مامای قابل محلی، ولی الان شما خودتون میبینید مادرها خیلیشون اطمینان ندارن، هنوز نمیتونن تصمیم بگیرن تا بتونن همکاری بکنن. مورد دیگه این هستش که هیچ گونه دخالتی تا زمانی که لازم نباشه انجام نشه. مورد دیگه این هستش که تراست اینورس، به زایمان اعتماد بکنه و همچنین استفاده از تکنیک های امرجنسی آماده باشه، دیسترس رو بتونیم سریع کنترل کنیم، به فرض مثال به محض اینکه ببینیم که دیسترس ایجاد بشه، حالا ساپورترهای زایمان از اعضای خانواده و متخصصین بتونن سریع این مدیریت بحران رو داشته باشن. نئونیتال ریسوسیتیشن یا احیای نوزاد باید آماده باشه، مخصوصا برای زمانی که امبلیکال کورد هستش و همچنین باید ما یه سری روش دستیارهای زایمانی بدون دارو داشته باشیم، برای ختم حاملگی یا در صورت خطر دیترمینیشن آماده باشیم و همچنین یه سری کامپیتنسی ها، یک سری چیزهایی هست که ما باید در محلمون داشته باشیم، حالا از احیای سریع نوزاد هستش، اتاق
عمل هستش، مصرف سریع استفاده از اکسیتوسین هستش و مواردهای این گونه. یعنی ما به فرض اینها و با فرض اینکه متخصص زنان کنارمون هست و مادر آگاه، تجهیزات و تکنولوژی به این صورت هست، ما دفعه رو به این صورت انجام بدیم، میتونیم در بیمارستان اقدام بکنیم با به این شرط. تکنیک ها رو که خدمتون گفتم. و این گروه بریچ ویداوت بوردرز یک گروهی هستن که اینها دارن فقط روی زایمان بریچ کار میکنن. الان اینجا عکسی که آقای دکتر گذاشتن زایمان بریچی هستش که دارن دربارش توضیح میدن. حالا بذاریم من بذارم فیلمش خودشون براتون بگن. She had 9 to 10 centimeters. آقای دکتر میگن این خانم وقتی اومد بیمارستان اصلا به ما نگفت بود بچهش بریشه. وقتی رسید من دیدم که مادر ساعت 7 رسید 7 صبح بیمارستان و وقتی معاینش کردم 9 تا 10 سانتی متر دیلاتاسیون داشت. And but she was not in an active phase of second period. اما وقتی که این خانم 9 تا 10 سانتی دایلیشن بود توی اکتیو فاز سکند استیج نبود. And in that time she for a while she distrusted him. She thought she should not be able to deliver. میگه وقتی مادر به این مرحله رسیده بود فکر میکرد که نمیتونه زایمان کنه. She wanted a C-section in this time. و گفتش که من میخوام سزارین بشم. But we reinforced the support she had. ولی اینجا میگن ما بهش گفتیم که ما بهت حمایت میدیم، ما بهش مجبورش کردیم، بهش خیلی اطمینان دادیم که کمکت میکنیم و در نتیجه اون قبول کرد. در وسط روز بعد از مدت فکر کردن فکر کرد و بچه رو 4 ساعت بعد از اینکه قبول کرد زایمان کرد و این بچه رو میبینید که چقدر خوشحال در آغوشش گرفته. خب این دقیقا چیزی هستش که ما میتونیم انجام بدیم. حالا یه دونه This is Pratha from India, and I'm so happy to be a part of this. این ورکشاپی هست که ما برای پزشکان کشورهای پزشکان و ماماهای کشورهای مختلف گذاشتیم. حالا یک از شاگردامونم یه میلنا از اندیکا ببینیم چی میگه. Ah, great to be here. میلنا از برزیل هستش. He lives in من قسمت پرسش و پاسخ ورکشاپ رو جلو میزنم چون بعضی از شاگردهای ما از کشورهای مختلف میان تجربهشون رو میذارن وسط میذارن. خیلی از ماماهایی که این کار رو میکنن و اساتید ما جواب سوالها رو میدن و اینکه دکتر ریکاردو Okay, any more questions? I guess we have questions from Matus Mita. She was... ...thousand people, and no one ever dares. آقای دکتر ریکاردو متخصص زنان تیم هیئت علمیمون دارن صحبت میکنن در تو با زایمان بریش که چقدر میتونه موفق باشه و چقدر میتونن ماماها اگر مطمئن باشن میتونن این چرخش جنین رو از خارج انجام بدن با کمک متخصصین زنان و پاسخ بگیرن. Milena, thank you so much for joining to our family. Indu, Mehnaz, Zahra, Farishte, Mehnaz, Ria. Iman, Ibasa.
Person said, I don't care. I don't want to hear about that because I'm putting myself in risk, not the patient, not the baby, myself in risk because I am going against the powers, the established powers in the country, the established powers in obstetrics, in medicine, and so on. And so I think we should discuss protocol. We should discuss how to make women understand that it's safer for her to have a vaginal birth. آقای دکتر ریکاردو میگن که ما خیلی مهم هست که به مادران یاد بدیم که زایمان طبیعی در بیریش رو میتونن انجام بدن، بهشون بگیم که این امنه اگه توسط یک متخصص زبده انجام بشه. And then these women will push doctors and push authorities and... و وقتی که ما به مادرها این آموزش ها و این اطلاعات درست رو بدیم، این مادرها میان چیکار میکنن؟ پزشکان و سران قانون نویس پزشکی رو مجبور میکنن که این رو انجام بدن و اینها میتونن تغییرات ایجاد بکنن. And push politicians to make the proper environments, the proper techniques, the proper education for doctors, the proper education for midwives, and then we can establish a new level of discussion. Because و اگر ما مادران رو آموزش بدیم که بدون که زایمان بیریشت امنه، اگر که بدون دخالت دست انجام بشه، چون تکنیک هایی که مانور هایی که انجام میشه که ما توضیح هم دادیم میتونه اگه توسط متخصص انجام بشه، حالا چه چرخش سر جنین از خارج، چه حالا مانور های زایمان، اگر بدون فشار باشه میتونه خیلی امن باشه. مادران متقاعد میشن، میتونن قانون گذاران و همه رو متقاعد کنن و مجبور میشن پزشکان که برن این دوره ها رو ببینن و خودشون از لحاظ علمی و مهارتی برای زایمان بیریش تقویت کنن. Now doctors cannot safely assist breech babies because other doctors don't want them to act like that. میگن حتی الان پزشکان نمیخوان این کار انجام بدن چون به خاطر اینکه پزشکان دیگه دوست ندارن انجام بدن، وگرنه اگر بخوان انجام بدن جای ترسی نیست. And thank you very much, Irene, my dear friend Irene. I hope you were well after the surgery, Irene. And thank you very much, Edson, for the brilliant explanation about the techniques and the reality of breech birth in the world. Thank you. I would like to comment your speech, and I agree with you, because to the point of view of the technique, it looks there is almost no difference in risk when we look at the C-section and the vaginal birth. آقای دکتر میگن با توجه به صحبتی که آقای دکتر ریکاردو گفتن دقیقا همینطوره، هیچ خطری بین ریسک زایمان طبیعی و سزارین تو بریج نداره، یعنی خطرش یه اندازه هست. And from the point of view of the history, I think we are today, nowadays, we are safer than before. و با توجه به اینکه الان با توجه به قانون ها و تکنولوژی که ما نسبت به اون زمان ها که نبوده داریم، الان ما حتی کارهامون خیلی امن‌تر هستش، یعنی ما اصلا نباید نگران ما متخصصان نباید نگران زایمان بیریش دیگه باشیم مثل گذشته و باید کمک کنیم که زایمان بیریش حتی در رابطه با تکنیک هم ما الان از این تکنیک های خیلی پیشرفته داریم برای زایمان بیریش که این تکنیک ها رو که الان اومده اگر ما یاد بگیریم و بتونیم اجرا کنیم خیلی راحت میتونیم کمک کنیم که مادرها زایمان بیریش رو حتی طبیعی زایمان کنیم. اگر ما مطالعه کنیم و سعی کنیم یاد بگیریم تکنیک ها رو و اینها رو اجرا بکنیم، پس هیچ خطری زایمان بیریش با یه سزارین دیگه نداره. این خطرش دریه هستش. و من بهتون نشون دادم که چطور زایمان بیریش در قرن 50 در دهه 50 بوده که خب اون این خطر رو به خاطر اینکه تکنیک‌های ضعیف بوده بالا برده، ولی امروز تکنیک‌های جدیدی که ما الان داریم کار می‌کنیم و الان متخصص می‌شدن و یاد گرفتیم خیلی کم خطرتر هستش. I'm focusing only on the technique, and even the technique, and I believe even
when they analyzed the bad results of breech birth, they've seen that we can, we should prevent at least 50% و با این طریق ما میتونیم 50% نتایج بد رو پیشگیری بکنیم با این تکنیک. و من موافقم که مشکل تکنیک نیست. نتایج نشون میده که بیشتر خود پزشکان نمیخوان انجام بدن وگرنه میتونن این کار رو به راحتی انجام بدن. میگن من نظرم اینه که خب بله بچه های بریش ام نیستن برای پزشکان، اونها برای مادرشون سیفن اما برای دکترها سیف نیستن به خاطر اینکه اونها میترسن که دچار مشکل بشن و اونها برای که میخوان دچار مشکل نشن من میخوام یه سیستمی استفاده کنم که راحت تر در صورتی ریسک جراحی و آنستزی که استفاده میشه اون هم ام نیست، خود سزارین روش امن نیستش، خود استفاده از آناستزیا. در نتیجه که واقعا بخوام یک پزشک جراح مثل من واقعا اینا رو ببینه، میبینیم که فقط به خاطر اخلاق خود پزشک هستش که دوست راحت این کاری انجام بده، وگرنه ریسکی وجود نداره اگر که تکنیک ها انجام بشه. اما همه دکترها نمیخوان اینقدر راه با این ترس کنار بیان و میخوان با همین سادگی اون درون و نیت خودشون رو اجرا کنن، کاری به علم ندارن که چی بهتره برای مادر و بچه. خانم گرینجان کاملا با شما موافقم و دقیقا این بیریشی که داره زایمان سزارین میشه علمی نیست و فقط همه برای راحتی خودشون دارن اینو میتونیم بر اساس این قواعد میگن من حتی همینم دارم انجام میدم که کشورهای مختلف زایمان بیریش رو انجام دادم و مشکلی هم نبوده و وقتی که جراح میخواد جراحی کنه به هر صورت حمایت نمی کنه و دلیلی برای اون ایجاد میکنه. And Alice, you've seen what science can tell us. اینم حالا یه خلاصه ای از پرسش و پاسخ ها بود که من گذاشتم که شما باز اگر مثل یه ذره مسئله هست که میگن دیگه نانوشته غلط امضایی هم نداره، هنر اینه که طرف بریچ بگیره حالا مثلا آمار دیدش فیلرش مثلا پایین باشه، نه که کلا بریچ نگیره زایمانش رو بعد بگه منم آمار فیلرم پایین. دقیقاً این دقیقاً چیزی هستش که ما باید بدونیم، این که مثلا پزشکان میان به ما میگن که نه اصلا بیهیش زایمان طبیعی انجام نمیشه. ما الان توی همین evidence based practice ها در همین مقالات و پروتکل فهمیدیم که میشه زایمان بیهیش رو ما حتی به عنوان مادر ماما انجام بدیم، به شرطی که حالا با توجه به پروتکل و دستور عمل کشوری، خب بله متخصص زنان باید مسئولیتش رو قبول کنه، بعد یه تیمی داشته باشیم که متخصص زنان مثل دکتر ریکاردا یا دکتر اتسون با ما همراه باشن و پس میشه انجام داد، یعنی غیر قانونی نیست. و خطرش هم فهمیدیم چیه، خطر آنچنانی نداره اگر با اون مانورها و با تکنولوژی سونوگرافی و کنترل قلب جنین انجام بشه. قبلش هم ای سی وی میشه انجام بشه، یعنی اگه پزشکان بخوان ای سی وی رو انجام بدن کار سختی نیست و با این مانوری که دیدین که چجوری آقای دکتر با سونوگرافی بوده 20 دقیقه وقت گذاشتن و میگن روزی من حداقل 3 تا 4 تا ای سی وی در بیمارستانم دارم انجام میدم و کار اصلا پرخطری نیست. چون خیلی از همکاران ما میگفتن با پزشکان که در ارتباط با ECV صحبت میکنیم میگن اصلا این کار پرخطره، پارگی جفت و پلاسنتا میده، که اونم آقای دکتر در تمام این ورکشاپ با دیتیل همه اینا رو در آمارها آوردن که میزان پارگی جفت بالا نمیره اگر درست تکنیک انجام بشه، اگه تحت نظر دو تا پزشک باشه و زیر سونوگرافی، چون اینو بیشتر ماماها میترسیدن و پزشکان هم انجام نمیدن. پس ما فهمیدیم که نه ایستیوی نه زایمان بیریش پرخطر نیست، فقط باید پزشکان مهارتش رو یاد بگیرن، برن خود دورش رو ببینن، یاد بگیرن و حوصله داشته باشن، به اضافه این که انگشتان دستشون بتونه اندامهای جنین رو لمس کنه و بتونه هدایتش بکنه. و اگر این تمرین رو انجام بدن مثل آقای دکتر که الان دارن در پرکتیس های خودشون این رو دقیقا بیان میکنن، میتونن این رو انجام بدن. من البته یه قسمتی رو
دوست داشتم باز اینو داشته باشین که اگر بعدها خواستین بحث کنین با متخصصین و اگر از شما evidence based practice رو خواستن باز به این فیلم مراجعه کنین. از فیلم کامل هست توی کلاس توی کانال و حتما حتما شما اینها رو براشون textbook so your minds all know escalating and acting مانورهایی که اینجا همه رو آقای دکتر گفتن و اینم که عرض کردم اینم که کیس استادی خودشون بود و مقاله ای رو اینجا مطرح کردن که من دوستم حتما داشته باشید در دو مسئله قانونیش بودش میدان مرگ و میراش که بررسی کردن در جهان اتفاقی و اولهای پرزنتیشن هم که در پروتکل که پروتکل هم حتی ما بهتون گفتیم که با این پروتکل میتونید شما انجام بدید و اینکه چرا گذشته بریچ رو حذف کردن به خاطر تکنیک های اشتباهش اینو حتما با خودتون هم داشته باشید که بتونید از اینها برای ما برای اثبات صحبتتون استفاده بکنید by the decreasing numbers of clinicians who are or who یه نکته خام داشته حالا نمیگم صد درصد ولی تو ایران چیزی که ما دیدیم واسه تجربه که حداقل من دارم میگم پیشکان ولی بیشترش حالا اگر یه پروتکلی چیدن به قوانین داشتن از لحاظ حالا هر زایمان بریچ زایمان بریچ مثلا بحث خواهی زایمانیش بحث اینا بیشتر از سکشن بود بیشتر از سزارین بود اتفاقا خیلی از متخصصین زنان میرفت یعنی اصلا بحث درسته قانونیش هستش بحث پزشکی قانونی هستش ولی یه بحث این هم هستی که خب من چه کاری خب من از اون اطلاعات هم مثلا من از خودم دارم میگم خب اطلاعاتش خیلی زیاده متاسفانه همه دنبال اطلاعات آموزش نمیرن از اون فقط بحث اینه که به جایی که من برم آموزش روز ببینم به جایی که من برم اطلاعات روز ببینم خب وقت آموزش دارم تو مریض اضافه دست تو مریض اضافه تر میبینم اون ستا رو میکشونم سمت سزاریه قطعا سزاریه کار زایمانی بحث مالیش بیشتر از هر زایمان طبیعی نرماله درست. اگر یه سیاستی مثلا میتونستن تو ایران بذارن که کشوری که مثلا اینجوری پزشکاش زیاد تمایل ندارن به بریچ و اینا که این بحث مالیش مثلا طوری بودش که دریافتی های پزشکا که بریچ بیشتر از سزاریه بود یعنی بازم سزاریه رو از نوش آخر داشتن مطمئن باشید خیلی از زایمان پزشکا بریچ رو انجام دادن. درسته بله کاملا درست میفرمایید درسته بله دقیقا من مسئله همون مادی هست که خود آقای دکتر هم گفت و اونم حالا دقیقا یکی دیگه از موارد هست. واقعیتا اینه که زایمان طبیعی چون نرخش پایینه تعرفش پایینه و از طرفی هم تیم ورک میخواد و خب بالاخره این تیم ورک خودش باید شما اون چیزی که درمیاری رو بین چند نفر تقسیم بکنید به ماما بعد دولا بعد به دیگه خب این میشکنه هزینه ها رو به خاطر همینم هم خب هم تو کشور ما تیم ورک خیلی مفهوم نداره. من حتی نمیگم پزشکان من حتی ماماهایی رو در ایران در تهران در کنار خودم دیدم که حتی خودشون حاضر نمیشن هزینه به همکارشون دولا بدن یعنی دولا بگیرن بسه دولا خودش وای نیست زایمانم خودش انجام میده همه رو میگه بعد هزینه دولا رو هم میگیره. خب این ببینید اینها غیر اخلاقیه این غیر حرفه‌ای آن پروفشنال هست دیگه ما انتظار متخصص زنان هم نمیتونیم داشته باشیم وقتی خودمون که ماما هستیم به کار تیم ورک اعتقاد نداریم و اصلا نمیدونیم که چقدر نقش مامای همراه مهمه چقدر ما به هر صورت به عنوان عامل زایمان یا برت میدوایف یه انرژی محدودی داریم و اگر که مثلا به فرض من بخوام همه کارو خودم بکنم میشه مثل اونی که میگن که آب حوض میکشیم و اینها میشه هیچ وقت نمیتونیم نه کار تخصصی ارائه بدیم نه میتونیم یه کار علمی ارائه بدیم فقط این که فکر این که پول همه رو بگیریم بالا به خودمون استفاده کنیم این باعث میشه کار همیشه نقص داشته باشه و این بله دقیقا همینطوره. حالا دیگه چه برسه به بریچ؟ بریچ دیدنی که بعد شما مثلا سونوگرافیست داشته باشین اطفالتون آماده باشه بیهوشی آماده باشه مامای همراه خانواده رو باید شما مذاکره کنین کامیونیکیت کنین وقت بذارین چیزی که اصلا هیچ همکاری دوست نداره وقت بذاره برای مکاتبه کامیونیکیت کردن با مریض
با خانواده اعتماد دادن در متقاعدش کردن چیزی که اصلا صحبتی نمیشه، حتی در جاهایی هم که میخوان سزارینشن از مریض اجازه نمیگیرن، یعنی براش توضیح نمیدن بعد ببرنش سر سزارین، میگن خانم بعد بری سزارین بشه. و این عدم رعایت حقوق بیمارم هست تا یه نوعی، و خب اینها خیلی موارد درش هست که باید رعایت بشه و امیدوارم که اتفاق بیفته. بله انشالله. خب اگه سوال دیگه هست من در خدمتتون هستم. خواهش میکنم. از کلاس قبل بیریش سوالی ندارین؟ ما امروز بحث بیریش رو دیگه میبندیم، جلسه آینده میدیم تو بی بک. اگه باز موردی بود از کلاس قبل و این کلاس اویدنس بیس شواهد بالینی بیریش میتونیم بپرسیم، اگر نه که میتونیم کلاس رو دیگه خاتمه بدیم. خواهش میکنم. روز خوبی داشته باشی عزیزم. ان شاءالله که موفق باشی. قربان شما. به امید دیدار. قربان شما.